خانه و خانواده یکی از مقدس‌ترین سنگرهای هستش که خداوند متعال دوست داره. سنگر خانواده ها رو محکم کنیم، صمیمیت رو تو خانواده بیشتر بکنیم، پیوندها رو قوی‌تر بکنیم. اگر میخوایم خانوادهمون دچار خدای نکرده فروپاشی نشه، همون اتفاقی که در غرب افتاد، اگر نخوایم ما باید خودمون اقدامی بکنیم. خانواده اگر توی جامعه دچار فروپاشی شد، دیگه تربیت صورت نخواهد گرفت. سرباز برای دین خدا تربیت نمیشه، سرباز برای ولی خدا تربیت نمیشه. شیطان خانواده ها و پیوندهای خانوادگی رو هدف گرفته. پیوندهای خانوادگی، پیوند بین زن و شوهر، پیوند بین فرزندان و پدر و مادر، پیوند بین اعضای خانواده، پیوند بین اعضای فامیل. این پیوندها اگر گسسته بشه و از بین بره، اون وقت سقوط انسانها سهل میشه، خیلی آسان میشه. یه موقع رهبر بزرگوارمون یه مثال میزدن، این مثال خیلی مثال قشنگیه. تو کوهستان وقتی مثلا فرض کنید به خصوص جاهای صعب العبور و خطرناک، اگه چند نفر میخوان برن کوه، توی جاهای خطرناکی که احیانا برفگیر هست، احیانا یخ هستش و خطر سقوط هست، این چند نفر خودشون رو به همدیگه میبندن، کمراشون رو به همدیگه میبندن. وقتی با هم پیوند برقرار کردن، اگه یکیشون پاشون لغزشی پیدا بکنه، اون سقوطش چندان خطرناک نیست، چون بند به دیگران هست. ولی اگه تک باشه و تنها باشه، این اگه پاش بلغزه ممکنه تا آخر دره بره. پیوندهای جامعه، پیوندهای خانوادگی، پیوندهای فامیلی اگر سست بشه توی یک جامعه‌ای، اون جامعه دچار فروپاشی میشه و افراد سقوطشون خیلی سهل میشه. شیطان یکی از مهمترین اهدافش اینه که این پیوندها رو از بین ببره. ان الشیطان ینزغ بینهم. تعبیر قرآن اینه که شیطان کارش، یکی از کارهاش همین فساد و فتنه درست کردن و فاصله ایجاد کردنه. کاه رو کوه میکنه، کینه درست میکنه. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء. میخواد کینه و دشمنی بینتون درست بکنه که این پیوندها تو جامعه سست بشه. شما اگر روایاتی رو که مربوط به آسیب‌های آخرالزمان هست اگه عنایت بفرمایید، میبینید بسیاری از آسیب‌ها متوجه خانواده هاست. من فقط به عنوان نمونه یکی دو تاشو عرض میکنم خدمتتون. در روایات ما هست که در آخرالزمان کثرت طلاق زیاد میشه، کثر العقوق، عاق شدن زیاد میشه. یعنی هم بچه ها حرمت پدر و مادر رو نگه نمیدارن و عاق والدین میشن، هم والدین شخصیت بچه ها رو میکوبن و عاق فرزندان میشن. میدونید عقوق طرفینیه. ما معمولا عاق والدین رو زیاد شنیدیم که اگه فرزندان ظلم بکنن به والدین و دل اونها رو بشکنن، عاق والدین میشن. اما روایات متعددی هم داریم که والدین هم اگر ظلم به بچه ها بکنن، شخصیت اونها رو لگدکوب بکنن، عاق فرزندان میشن. در آخرالزمان کثر العقوق، این عاق شدن زیاد میشه. در آخرالزمان قطع رحم زیاد میشه. اینا روایات ماست. یعنی ببینید دقیقاً پیوندها داره سست میشه. پیوند بین زن و شوهر سست میشه، طلاق زیاد میشه. پیوند بین پدر و مادر و فرزندان سست میشه، عقوق زیاد میشه. پیوند بین اعضای فامیل سست میشه، قطع رحم زیاد میشه. ما اگر این روایات رو هم نمی داشتیم، متاسفانه الان داریم میبینیم این اتفاق رو. در آخرالزمان این پیوندها زده میشه که افراد از هم دور بشن و طبیعتاً سقوط افراد سهلتر میشه و تربیت تو اون جامعه صورت نخواهد گرفت. به خصوص متاسفانه این فضاهای مجازی و شبکه‌های اجتماعی هم دامن زدن به این دور شدن افراد خانواده از همدیگه. توی خونه 5 نفر هستن، هر کی با موبایلش مشغوله، با همدیگه نیستن. پیش همدیگه هستن ولی با همدیگه نیستن. کنار پدر و مادر رقیب تربیتی پیدا شده. یعنی لازم نیست دشمن با ما تو سر مرزها بجنگه، اومده تو خونه ها. کنار پدر و مادر رقیب تربیتی هست، یه چیز دیگه داره تربیت میکنه بچه ها رو. اون همراهش، اون گوشیش، اون کامپیوترش، او داره. اصلا جوون ما بیش از این که پدر و مادرش همراه اولش باشن، گوشیش همراه اولش،
با اون میخوابه و صبح با او بلند میشه. خب معلومه که یه تربیت پنهان داره صورت میگیره. شیطان در آخرالزمان یکی از هدفهای اصلیش خانواده هاست. مؤمنین سنگر خانواده ها رو محکم کنیم، صمیمیت رو تو خانواده بیشتر بکنیم، پیوندها رو قوی‌تر بکنیم. اگر میخوایم خانوادهمون دچار خدای نکرده فروپاشی نشه، همون اتفاقی که در غرب افتاد، اگر نخوایم اینجا مرکز مقاومت است.